ما وقتی که این ساختمون رو تونستیم بخریم در سال 2010 که ما مثلا سرمایه اصلیش از اون فاندرزین تامین شد، بعد دولت پروینس اونتاریو حاضر شد به ما کمک بکنه برای نوسازی این ساختمون. فضایی که شما تشریف بردیم ملاحظه کردیم، ما 60,000 فوت زمین داریم، 10,000 فوت ساختمون داریم و خب ساختمون قدیمی بود، بایستی تغییرات درش میدونیم که با فعالیت های ما هماهنگی داشته باشه و اون فضاها رو در حقیقت آپتیموم بکنیم از نظر نوع استفاده که میخوایم. اون تجربه که 2-3 سال قبلش داشتیم به ما کمک کرد و تونستیم ساختمون رو به اون طریق که دلمون میخواد دیزاینش رو عوض کردیم، طراحیش رو عوض کردیم و نوسازی رو شروع کردیم. تقریبا حدود 1,000,000 دلار برای ما هزینه داشت که حدود نزدیک 500,000 دلارش دولت داد، باز 600,000 دلارش ما از کامیونیتی ریز کردیم. خود این فضا را ما 1,000,000 و تقریبا 800,000-900,000 دلار خریدیم. در حال حاضر این فضایی که ملاحظه می‌فهمید مال چریتی پریاتریلیوم هست که در واقع متعلق به همه کامیونیتی ایرانی هستش. من پریسا تشکری هستم و یه جوری خودم رو متصل به بنیاد پریا میدونم. متاسفانه چون خودم مشغولیاتم زیاده نمیتونم شرکت کنم تو فعالیت ها، ولی یکی از عزیزترین کسانم اینجا هست، مادرم میان تو کلاس زبان شرکت میکنن، روزای جمعه تو برنامه های گروهی هستن و من واقعا اثر خوبش رو تو روحیه و حالشون میبینم. روزای جمعه من وقتی میام دنبالشون یه آدم دیگه ای رو برمیگردونم خونه، کاملا پر انرژی و شاد. خیلی برام این موضوع ارزش داره و خوشحالم و خیلی قدردانم از کسانی که این مجموعه رو ایجاد کردن و نگهداری میکنن. امروز تولد مامان من بوده و 4, 3, 2, 1 خیلی راضیم از بنیاد پریا به دلیل اینکه هم از کلاس‌های انگلیسیش استفاده می‌کنم، هم که روزای جمعه میام دوستان زیادی پیدا کردم اینجا و اینجا رو مثل خونه خودم می‌دونم. یعنی وقتی یه هفته نمیام واقعا دلم تنگ میشه برای اینجا. من امیر مزینانی هستم، عضو هیئت مدیره بنیاد پریا و انگیزه من این هست و بوده و خواهد بود که بتونیم یک کامیونیتی درست کنیم برای مهاجران جدید ایرانی که به اینجا تشریف میارن و برای خود ما، بچه هامون و پدر مادرامون، تا بتونن یک جایی داشته باشن از خودشون، بتونن ازش استفاده بکنن و احساس بکنن که در محیطی ایرانی هستن. برنامه های مختلف آموزشی، فرهنگی و ورزشی داریم که هم بچه ها، هم جوان ها و هم مسن ها بتونن از تمام امکانات استفاده بکنن. حدود 9 سال هستش که من با این بنیاد همکاری میکنم و سعی کردم که تمام انرژیمو، وقت اضافه‌مو برای این بنیاد بذارم، بتونیم که در آینده یه جایی داشته باشیم برای خودمون، برای استفاده برای همگی ایرانیایی که اینجا هستن و زندگی میکنن. مهری شالچی و عضو بنیاد پریا هستم از اول که افتتاح شده به تا الان. سلام، من مقدم هستم، یک ایرانی عضو پریا هستم. یه جایی که واقعا همه به عشق این روزای جمعه که اینجا جمع میشن، از بعضی از صبح زود پا میشن میان که هر چی زودتر واقعا همدیگر رو ببینن و سرگرمی هایی هست. یه هزینه داریم ما در ماه برای به اصطلاح اپریشنمون که اون رو معمولا از پروژه های دولتی کمک میکنن به اسم برنامه مختلف، چه در سطح شهر یا در سطح استان یا در سطح فدرال برنامه هایی رو به ما به صورت بودجه میدن. مثلا فرض بفرمایید مالی میکنن مثل کارهای فرهنگی. بله، انا عرض کنم مثلا این یک برنامه است در مورد امور
آموزشی بین پدر مادرها و بچه‌ها، اینا نیو کامیرا یا تازه واردین عدم شناخت دارن با سیستم آموزشی کانادا. بنابراین بیس به اینا یه روش های کلاس هایی میذاریم ما به صورت آزاد، هفته یه بار میان اینجا پدر مادر با بچه ها و مسائل آموزشی که در سیستم کانادا وجود داره رو براشون توضیح میدیم. این بودجه رو وزارت آموزش اونتاریو به ما داده. یه بودجه دیگه داشتیم که مثلا در مورد منتال هیلت و لیف هیلتی بودش که اینم یه برنامه یک ساله بودش که ما برنامه‌ای از سمینار آموزشی سلامتی و روح و جسم، این برنامه از بچه های جوان که در مورد مسئله اعتیاد به سیگار شروع میشه تا سالمندان که ناراحتی های مثل نمیدونم فشار و خون و دیابت دیگه نمیدونم عرض کنم آلزایمر رو نداشته باشن، سطوح مختلف و برنامه مختلف که ما در حقیقت فضا رو در اختیار میذاریم، کامیونیتی رو جمع میکنیم، معلم رو و اینستراکتور رو در حقیقت اون سازمانی که به ما این امکانات داده اونا به عنوان متخصص میفرستن. سازمان معمولا سازمانهای دولتی هست. بله معمولا یا وابسته به دولت هستن یا چریتی هایی هستن مشابه ما که تخصص داره، مثلا آلزایمر سوسایتی یا دیابتی سوسایتی اینا میان سخنرانی میکنن. خب بعضی مواقع مثلا اینستراکتورها یا مربی ها فارسی زبان نیستن که ما برایشون مترجم میذاریم. به طور کلی در مورد برنامه نیو کامیرها ما برنامه کاملا وسیع و گسترده ای رو داریم، به همه روزه تعداد زیادی ارباب وجود داریم. خب این منطقه هم که الان دفتر به اصطلاح پریا هست ما جوری انتخاب کردیم که از نظر دسترسی به همه جامعه ایرانی در داخل شهر تورنتو قابل دسترسی باشه و خب اینم برای ما کار سختی بود ولی خب خوشبختانه موفق شدیم. تعداد زیادی والنتیر داریم که به ما کمک میکنن. برای هزینه های مربوط به خرید ساختمون یا مورگیجی که وامی که داریم اون رو ما سالی یک یا دو بار یه فاندریزینگ میذاریم، تقریبا دفعه اول 500,000 دلار، دو سال قبل 250,000 دلار تامین کردیم و الان هم فکر کنم ظرف یک دو ماه آینده یه فاندریزینگ جدید خواهیم گذاشت که هدف اون در حدود 250,000 دلار تامین بودجه است برای هزینه های به اصطلاح اکویتی یا دارایی که ما داریم، مورگیج پرداخت و نگه ساختمان. گفتی هزینه ها، آیا هزینه های پیرول هم دارید؟ بله بله، اپریشن ما رو از محل بودجه‌ای که از سازمان های مختلف میگیریم ما تقریبا الان اینجا دو نفر یا سه نفر میتونم بگم ما کارمند حقوق بگیر داریم که پارت تایم و فول تایم قاطی هستن دیگه. صحیح. مثلا فرض کن اگه برای برنامه مثلا هلت هستش یه پروگرام منیجر هستش که مثلا هفته 15 ساعت میاد اینجا کار میکنه، ما بعد اون 15 ساعت دولت به ما پول میده بهش میدیم، بنابراین پارت تایم داریم و فول تایم داریم. برای خودتون به عنوان منیجر تشکیلات هم پولی برمیدارید؟ نه خیلی خوشبختانه نه بنده نه اعضای هیئت مدیره ما هیچ کدوممون بر اساس قانون اجازه نداریم به جز اینکه اون کار والنتیری که انجام میدیم و علاوه بر اون کمک مالی که خود ما به این سازمان میکنیم که من خودم شاید نفر دوم یا سومی باشم از نظر حجم کمک‌های مالی که به این سازمان کردم. همونجوری که ملاحظه فرمودید ما محل ورودی ساختمان ما هر دو سه ماه یه بار یه تابلوی رو عوض می‌کنیم. همه کسانی که از 1000 دلار به بالا به ما کمک کرده باشن در این تابلو می‌نویسیم برای اینکه برای کامیونیتی کاملاً روشن و واضح باشه که این پول‌ها از کجا اومده و چه کسانی این پول‌ها رو به ما دادن. اسامی کسانی که برایشون درخت اینجا دونیشن دادن برای درخت فضای سبز پریا، من سه تا از بچه های همکلاسی من که تو جریان سیاه کلی ادام شدن رو اسمشون اینجا دارم. غفور حسن پور هستش، از کنم که محمد هادی فاضلی هستش و نوشرانبور کوشکسرایی ابراهیم، این همکلاس من بود که البته ادام نشد ولی به روایتی حمید اشرف دم خونش بدرین که رفت تو تلویزیون صحبت کرد ترورش کردن. اون دوتا که در حقیقت منتورای من بودن واقعا و ابراهیم هم کلاسی من بود. راجع به این درخت ها صحبت کنم. بله ما فضای سبز اینجا رو هر درختی رو 350 دلار دونیشن گرفتیم و اسامی کسانی که دونیشن دادن اینجا هست. ما حدود 100 تا درخت سرو نقره‌ای رفتیم دیدیم تو تاریخ ایران، تنها درختی بوده که همیشه تو همه جا بوده، تو تخت جمشید بوده، تو آثار تاریخی ما بوده. ما همه دو تا داریم فضا رو همجوری که ملاحظه فرمودیم از اون برنامه درخت سر رو استفاده کردیم و اسامی کسی هم که کمک مالی کردن اینجا گذاشتیم برای جناب اخوان. این پریا
تریلیون فاندیشن و این مرکز کامیونیتی ایرونی که شما اینجا ملاحظه فهمید تنها و اولین کامیونیتی سنتر ایرونی است در دنیا که با کمک کامیونیتی ایرونی ساخته شده. ما بالاتر از 500 نفر یاری دهنده داشتیم که تونستیم اینجا رو بسازیم و این به نظر من افتخار بزرگی است برای جامعه ایرانی مقیم تورنتو که موفق شده یه همچین کاری رو انجام بده و همه در این افتخار به نظر من مشارکت دارن. بنده حقیرم جزء کوچیکی از این پازل بودم که بالاخره تونستیم این پازل رو جمعش بکنیم. این فضایی هم که الان شما تشریف دارین توش داریم صحبت میکنیم، کتابخونه ما هست، ما روزی 4500 تا کتاب داریم اینجا، همش به صورت دونیشن بوده. حتی ایرانیکایی که میدونین قیمتش هم خیلی بالا است نسبت به کتابای موجود و این هم دوستان فرهنگ دوست ایرانی کمک کردن. ما روزانه اینجا از ساعت 9 صبح تا ساعت 3 و نیم 4 بعد از ظهر سرویس های مجانی برای کامیونیتی داریم. واو. بله، که این کلاس ها سرویس ها اهم از سرویس به تازه واردین راهنماییه. اگه مدرسه میخوان برای بچه‌هاشون پیدا بکنن، میخوان برن درایوینگ لایسنس بگیرن، میخوان خونه پیدا بکنن، کلاس زبان انگلیسی مجانی داریم که اینو مربیش دولت میده ولی محلشو و آتریچ شد، یعنی آگهی روزنامه و جمع کردن اسم نوشتنش اینا رو استاف ما انجام میدن. عرض کنم حضورتون کلاس کامپیوتر داریم، عرض کنم که برنامه سالمندا داریم که توی این برنامه معمولا از ساعت 9 صبح تا 4 5 بعد از ظهر هستش، از ورزش صبحگاهی شروع میشه، بعد کلاس سخنرانی هلت براشون داریم، بعد برنامه نهار دارن، بعد برنامه بینگو دارن، بعد برنامه فیلم سینمایی دارن، قبل از رفتنم یه یکی دو ساعتی میرقصن. عرض کنم حضورتون که موزیک میذاریم براشون. بسیار روز شادی رو برای این عزیزان سالمند که اینجا هر کسی میتونه بیاد، آزاده، هر کاری دوست داره میکنه، حتی کلاسایی که میخوان برگزار کنن با استقبال برخورد میشه و خیلی پدر مادرها از این مسئله خوشحالن. بچه هاشون میان توی یه محیط ایرانی با هم فارسی حرف میزنن، به خصوص بچه هایی که اینجا به دنیا اومدن. خب کلاس ها بیشتر فارسیه و بچه ها خیلی دوست دارن این ارتباطی که با هم دارن. هفته 4 روز کلاس های زبان انگلیسی رایگان گذاشته برای همه گروه های سنی، حتی از بعضی کشورهای دیگر هم میان اینجا، از پاکستان، از کره میان اینجا کلاس زبان انگلیسی شرکت میکنن. خود شما بهتر میدونید واقعا زندگی در آمریکای شمالی برای کسانی که کار میکنن بسیار بسیار وقتگیره و نمیشه انتظار داشت که بچه های اینها بتونن وقت زیادی براشون بذارن، همونجوری که من نمیتونستم برای پدرم بذارم. بنابراین این وظیفه رو ما به عهده گرفتیم که این امکانات به وجود بیاریم که اینا از تنهایی بتونن در بیان. سالمندان، راجب سالمندان که صحبت کردی، الان ماه روزه است، حالا واسه شون افطاری هم میذارید؟ نه از کنم حضورتون که ما اتفاقا نهار روز دیروز ما که روز جمعه بود نهارهای هلتی هم میذاریم. خیلی دیروز نهارمون بوده نون و پنیر و سالاد، بله، ساعت 11 ظهر هم بهشون میدیم. بله، بنده اینجا همونجوری که ملاحظه فرمودید ما یک شعاری در سردر ورودی پریا داریم و اینکه هر کس از این درایت پذیرایش باشیم و ایمانش نپرسیم. ما تا به امروز سعی کردیم که قانون رو از مسئله مذهب و سیاست به دور نگه داریم، به دلیل اینکه هدف ما هدف فرهنگی و فرهنگ اجتماعی است و در آمدن از تنهایی که در بالاخره در یک کشور غیر کشور به اصطلاح مادرلند خودمون هستیم بتونیم به وجود بیاریم و باعث نزدیک شدن کامیونیتی ایرانی دور هم دیگه در اینجا باشیم. و این همین دلیلم اون دو موضوع رو در حقیقت سعی کردیم که ازش حذر بکنیم. امکانات فراوانی تو این شهر خود شما میدونی وجود داره، چه از نظر تمرینات مذهبی، چه از نظر امکانات سیاسی که همه مجاز هم برام کنه، ولی ما اینجا رو به دلیل تجربه‌ای که داریم و ملاحظاتی که خود شما میدونیم خواستیم که بری نگه داریم که بتونه این جامعه رو دور خودش نگه داره. ما اینجا برنامه تئاتر از ساعت 5 بعد از ظهر بعد فضاهای ما در اختیار فعالیت‌های دیگر کامیونیتی قرار می‌گیره. به طور مثال فرض کنید انجمن ریال استیت ایجنت ها
هیئت مدیرهشون یا اعضای اسوسییشنشون ماهی یه روز یا دو هفته یه بار اینجا میتینگ دارن، از سالن کنفرانس ما استفاده میکنن. بچه‌ها یه کامرس کمپانی هم اینجا هستید؟ یعنی یه رنت خیلی کوچیکی مثل همه کامرس سنترها دیگه یه رنتی میدن و ما خب خیلی رنتمون خیلی بچه میری پایین. فضا در اختیار بله فضا رو در اختیارشون میذاریم، یا مثلا فرض کنید مشاورین امور مهاجرتی جلساتشون اینجا دارن ما، و بعد غیر از اون برنامه سخنرانیای داریم که سازمانهای مختلف جامعه برای کارهای فرهنگی میذارن. ما دو هفته قبل مثلا سخنرانی آقای عباسی میرانی داشتیم در مورد لانچ کردن کتاب ترجمه کتاب شاهشون بود، قبل از اون سخنرانی آقای دکتر اسلامی ندوشن داشتیم و بعناوین مختلف جلسات مختلف سخنرانی فرهنگی و علمی تو سالنامو داریم. و همینجور که مرزفان امروز حتی شنبه هستش ما الان کلاس تافل داریم که کلاس انگلیسی برای متخصصینی که اومدن میخوان برن دانشگاه و مجانی است. مجانی هستش بله، از ساعت 10 صبح تا 1 بعد از ظهر کلاس داریم براشون. الان کلاس تئاتر داریم شنبه ها، آقای سهیل پارسا یه کلاسی داره که بله کلاس ما از یه سال قبل شروع کردیم، دو تا برنامه خیلی موفق داشتیم که یکیش در مورد شعرهای شاملو و فروغ بود که آقای سهیل پارسا کارگردانی که هنگامی که حادثه اختار میکند، یه دونم آقای خانم شبنم طلویی رو داشتیم سه شب از فرانسه تشریف آوردن اینجا برنامه داشتیم. کلاس رقص برای بچه ها داریم ما، برای اینکه بدونید یوزرها یا مصرف سرویس گیرنده های ما تو چه سنایی وجود دارن، ما از 5 سال داریم تا 107 سال، یعنی کسانی که میان اینجا از برنامه‌های ما استفاده میکنن طیف سنیشون از 5 سال تا 107 سال هستش که میتونن از این امکانات استفاده بکنن. و خب این جای خیلی خوشبختیه برای ما، انواع و اقسام برنامه‌هایی که در حد نیاز سنای مختلف باشه. ما الان یه برنامه داریم که دولت فدرال به ما یه بودجه داره برای مالتی کالچورالیسم. ما تو منطقه که هستیم یورک ریجن، این پر رشدترین منطقه ریجن کانادا بوده از سالهای 80 به بالا. ما 1 میلیون نفر تو اینجا داریم از کامیونیتی های مختلف. اخیرا آقای وزیر فدرال به ما کمک کردن، یه بودجه دارن برای 2 سال که ما جوانای سن بین 15 تا 18 سال از نشنالیتی های فرهنگ های مختلف، ایرانی، چینی، روس، عرض کنم حضورتون هندی، پاکستانی، همه اینایی که کره‌ای تو این منطقه هستن رو ببخشید دعوت میکنیم اینجا برنامه‌هایی دارن، ما ترینشون میکنیم اینا رو برای لیدرشپ. یعنی اینترکالچورال یا فقط اینترکالچورال تو برنامه مختلف و اینستراکتورهای مختلف داریم، کوریکولومای مختلف که این بعد این جوونا مثلا یه گروه 15 16 نفره الان انتخاب کردیم، 2-3 ماه مثلا داریم کار میکنیم، تو 3 ماه دیگه اینا لیدر میشن برای مرج کردن، برای اوردن و درگیر کردن جوونای کامیونیتی‌های مختلف با هم دیگه قاطی بشن، چیزهای خوب فرهنگی همدیگر یاد بگیرن و این پروف بکنن این جامعه رو. و قشنگی و زیبایی کانادا هم در همینه، یعنی واقعا همه چیزهای خوبمون از همدیگه یاد بگیرن. و غیر از حالا شاید برای سن سالم یه خود سخت این کارا رو کردن، بنابراین این تجربه رو ما داریم شروع میکنیم رو جوونا، چه این به نظر من خیلی با ارزشه که این حالت گتویزم توی جامعه نباشه و این جوونا با هم دیگه قاطی بشن. و ما برنامه خیلی موفقی رو این زمینه داریم و کمک دولت هم تو این زمینه، البته دولت فدرال خیلی تو این زمینه به ما کمک کرد. برنامه موسیقی داریم، آقای نامجو رو پارسا دعوت کردیم تشریف آوردن اینجا، برنامه بسیار بسیار موفقی داشتیم. عرض کنم حضورتون که برای برنامه های ورزشی ما از سالن‌های ورزشی که دولت در اختیار رو میذاره و تیم والیبال و فوتبال و بسکتبال و اینا داریم، مسابقه شطرنج میذاریم برای جوونا سال نوجوونا، مسابقه تخت نرد میذاریم برای سن سال بنده و هم دیگه کرکری میخونن. این سن و سال تدری خیلی زیاد میکشی جلو ولی همچین خبرام نیستش. ببین آقای تبریزی، من چون خیلی صمیمانه صحبت میکنم امید دارم که سوالی رو که میکنم ناراحتت نکنه، بلکه شاد بشی از اینکه امکانش داری که جواب شدی. من در حاشیه ها شنیدم که شما از NGO هایی که وابسته به دولت ایران هستن هم کمک میگیرید، آیا درسته؟ والا از این حرفا خیلی زده میشه. ما همیشه خواستیم از این دوستان که این کمک های مالی که ما میگیریم، اولا اینکه ما از نظر مالی باید بسیار شفاف باشیم، برای اینکه گزارش‌های مالی ما رو آخر سال دولت فدرال باید بررسی بکنه. کمک‌های مالی که از منابع دولتی کانادا می‌گیریم که خب مشخصه،
کمک‌های مالی که از جامعه ایرانی می‌گیریم، اونها هم همونجوری که عرض کردم بر اساس لیستی که هر روز به هر ماه چند ماهی بار ما به ورودی ساختمون می‌ذاریم مشخصه که از چه منابعی داریم استفاده می‌کنیم و ما در مقابل پولایی که می‌گیریم تکس رسید بایس بدیم. چطور ممکنه یه NGO ایرانی بیاد اینجا مثلا پول به ما بده که ما بشیم تکس رسید بدیم؟ من چند وقت قبل در یه مصاحبه تلویزیونی یه دوست عزیز دیگه همین سوال از من کردن، بهشون گفتم که فلسفه پریا جمع کردن جامعه ایرانی در تورنتو به دور هم هستش. بیاین یه لحظه فکر کنیم که کی و چه کسانی از اینکه این جامعه دور هم جمع بشن راضی و هپی و خوشحال نیستن و نمیخوان اتفاق بیفته. آدم سیاسی نیستم، توضیح هم نمیدم، گفتم که پیدا کنید پرتقال فروش رو. بنابراین دیگه توضیح بیشتر از این نمیدم. برخلاف هر کسی همه جوری یه چی میتونه برداشتی برای خودش داشته باشه و صحبتی بکنه. ما متاسفانه یه جامعه هستیم که اون چیزی که میبینیم باور نداریم ولی اون چیزی که میشنویم باور میکنیم و ما برنامه‌هایی که در اینجا داریم به اون کسانی که میان برنامه ما رو میبینن متوجه میشن که ما الان هیچ محدودیتی مثلا فرض کنید در مورد مسئله مذهبی، ما اینجا دو سه تا برنامه داشتیم که اصلا مال جامعه باهائی بوده، بر ما اصلا مسئله نیست، اصلا نمیپرسیم، ما اصلا این حق هم نداریم بپرسیم. حالا تو من میدونم که اصلا ولی اصلا به من ربطی نداره. یا فرض بفهمید که برای برنامه سخنرانی که میذارن اینجا ابدا موضوع کتاب چیه به من ربطی نداره. اینجا یه محلی است به اسم کامیونیتی سنتر، به قول این وریا ایز پابلیک اسپیس، مثل که شما بگین یه سری ماشینا تو خیابون نمیتونن راه برن، مگه میشه این کارو کردش؟